وزارت امور خارجی تاجیکستان میگوید بعد دیدن گزارش ویدیوهای شبکه تلویزیونی رشتوده که از سرنوشت گروه یتیمانی جنگیانی رسزبان گروه دولتی اسلامی از یک یتیمخانه بغداد نقل میکرد، تاجیک و تاجیکستانی بودن یک از قهرمان‌های خوردسالро را فعلا تصدیق کردن نمیتواند. دیپلمات‌های تاجیک میگویند فعلا تصدیق کردن هویت این کودک برای آنها دشوار است و با گذشت یک روز از پخش این گزارش در اینترنت هنوز امکان تصدیق شدن هویت این دخترک توسط منابع معتمد امکان ندارد. یک مسئول وزارت امور خارجه تاجیکستان در صحبت با رادیو آزادی گفت که این موضوع مورد آموزش آنها قرار میگیرد. در همین حال مسئولان وکالتدار حقوق کودک تاجیکستان میگویند سرنوشت این و دیگر کودکان تاجیکی که در قلمروهای زیر نظر جنگیان دولت اسلامی قرار دارند آنها را به تشویش گذاشته است و این نهاد نیز تلاش میکند با دریافت حقیقت حال به سرنوشت این کودکان رسیدگی کند. گزارش شبکه بین‌المللی تلویزیونی رشتوده که در وبسایتش روز 8 آگوست نشر شد از سرنوشت چند طفل یتیم مانده اعضای سابق گروه اسلامی نقل میکند. از این کودکان که تا 8 ساله می باشند همچون رسزبان و زاده خانواده های شهروندان شوروی پیشین یاد شده است. یکی از کودکان مجروح در این نوار که ظاهرا 8 ساله بوده که خود را با نام مریم معرفی کرده است با زبان شکسته روسی میگوید موشکباران خانه آنها را خراب کرده همه اعضای عائله کشته شدند. در صحبت دخترچه گفته است که والدانش از تاجیکستان به مصر رفته خود او در همین کشور تولد شده است. بعد این والدانش به ایران رفتند و در آنجا با صاحب 2 خواهر یک برادر شدند. مسئولان وکالتدار حقوق کودک تاجیکستان میگویند بعد پخش این گزارش تلاش دارند درباره شخصیت او معلومات جمع آوری کنند. عزیز صالح یاور وکالتدار حقوق کودک روز 9 آگوست به رادیو آزادی گفت که یکی از تلاش‌های آنها کوشش پیدا کردن خویشاوندان احتمال این دخترچه در تاجیکستان می شود. وی گفت چیز نو دسترس کردیم و در جریان همین کار هستیم ده وکالتدار با کودک راههای روش پیدا کرده و کردن ده کودک. از دفتر نمایندگی سازمان جهانی مهاجرت در تاجیکستان به رادیو آزادی گفتند که در عراق نمایندگی این سازمان فعالیت کرده و در صورت مراجعه رسمی در انتقال مریه 8 ساله مساعدت خواهد کرد. این منبع همچنین گفت در عراق سازمان‌های دیگر بین‌المللی با شمول یونیسف فعالیت می‌کنند که به حل مشکلات کودکان مشغول هستند. پخش گزارش تلویزیونی روسی از ятимхонаи در بغداد در حال است که ماه‌های اخیر دایره حضور جنگیان دولتی اسلامی در قلمروهای سوریه و عراق شدیداً تنگ شده. نیروهای بین‌المللی تلاش دارند آخرین استحکام‌های این گروه دهشت افکن را نابود سازند. در این امر پیشگویی می شود که اکثر جنگیان زنده مانده تلاش میکنند که این قلمرو را ترک کنند. در گذشته مقامات تاجیک وجود جنگیان را در این قلمروها همراه با اعضای عائله و فرزندانشان تصدیق کرده اند. در گزارش حکومت تاجیکستان به سازمان ملل متحد که روز 3 ایول به رادیو آزادی رسید درباره حضور بیش از 250 طفل تاجیک در قلمروهای جنگی خبر داده شده است. در این گزارش همچنین گفته شده است که مقامات تاجیکستان توانستند در مدت 2 سال اخیر از سال 2015 تا ماه می امسال 19 خانواده و در مجموع 61 نفر را از مناطق جنگ زده و از راه به سوی عراق و سوریه برگردانند. با گفته مقامات در میان این 61 نفر 21 نفرشان دختر و 20 نفرشان پسر بودند. در گزارش آمده است حکومت سعی دارد آنهایی را که در سوریه و عراق درماندند و میخواهند به وطن برگردند به تاجیکستان بازپس بیارد. حالا سوال مطرح این است که دولت تاجیکستان از کدام طریق کودکان تاجیک را از مناطق جنگ زده عراق و سوریه به وطن باز میگردانند. یوسف رحمان دادستان کل تاجیکستان در نشست خبریش در دوشنبه روز 3 آگوست به این سوال رادیو آزادی گفت زنان و کودکان با هنگام بازگشت به تاجیکستان از همه گونه جوابگری آزاد خواهند شد، اما این طرز مناسبت نسبت مردها تطبیق نخواهد شد.